را بکن نمیشم دکنگلای لیده چی هجا بفرما آراد شد بلو این مال بازار 200 خانم بیا شلوار منفی دمپا لک راسته خانم بیا شلوار شد 250 یا ساقای دستی ساقای ظرف غذا حرات شد ساقای دستی ساقای ظرف غذا حرات شد کلا 150 خواهد همین فرما رو یا 250 برس آقا برس آقا وای برس هراته امید وای میسی منم بیام به نه بعدم آره میدونم بدون سبب غیر فیلم
ساندویچ شما بدیم آقا بشینید حاضر شد حاضر نشدن
مثلا به شهریار میده. اگه قرمه سبزی دوکیه یا قرمه سبزی آره همون قرمه توی تست بده عربی که قرمه سبزی توی بیا قرمه سبزی بکن تموم شد اصلا نداریم اونتاش خالی کنفه چنده؟
چند قیمت بودی شد؟ اگر میمونه داخل کوچه اولین باغ ولی من دیدش گرفته داره؟ اما نکنی کارو دیگه اما یه نکنی تو نیبرت ما یاد داری با خارو با تمام پسته تو چرا میزنی؟ نزدم که زدی بزنم هرچی برداری 200 تومن خانم نگاه کن 200 تومن چی میدن؟ 200 حساب گونه یه جفت جرابه 200 ثواب کن جدا خانم ها بیایم ببریم ما راحت چیم
حداقل بیایم بدوزیم 200 هزار 200 فقط 200 فقط 200 انجیر درشت رو یه دست 1 کیلو 150,000 آقا. برو داخل مغازه 250 350 برو داخل مغازه 250 350 امروز تراز کرده برو داخل کیلو انجیر 150,000 آقا. برام چیز انجیر درشت رو یه دست 150 بیا اینجا نری سیب زد بخری آقا 150 1 کیلو نه من به تو گفتم تو گفتی نه من به جنگل بل اسمارت البامبو چرا من فیلم برداری میکنی؟ آخه من چه گناهی کردم؟ دوتاش 5 دوتا 5 Yani cool. اینا بامی هستن نرم و تازه کیفال کپ برا داخل دنیای کیفال کپ
جلوتر کلم دیدم یک جلوتر میگم مثل از اونا نگاه کن برو بله صد تومن خواهرم 100 تومن تمام بزن راجی 100 تومن 100 تومن
مگر اینکه اون دست باشه. یا 50 یا 50 سما کن شد 50 فردا دیگه دیره همه پا صدا تو کوچه و خیابون یکی میخنده یکی غمگینه زندگی اینه همه یه قشنگی شامینه خورشید و نورا آقای دورا هنوزم که
بفرمایید. مرسی. آقا تنوری آقا برید. آبی انار، زون انار، عجب اناریه بحفر، عجب بلاییه بحفر. دایا برسو. نه هستش دور. آریه آسیا کاریاله آره یه مشتری بس پسته
بیا میرم دوربینه ببین ندیده بودم
مینوکاری با اون نقاشی ها میگن اون نقاشی شده نسبت به فیروزه چرا؟ اونا مینوکاری میشه اونا نقاشی روی محمدرضایی وجود نداشت. دیدی چه واسه خوشی
سلام
بله